به سلم و به تور آمد این آگهی که شد روشن آن تخت شاهنشهی. دلی هر دو بیداد شد پرنهیب که اختر همی رفت سوی نشیب. نشستند هر دو پراندیشگان شده تیره روزی جفا پیشگان. یکایک به آن رایشان شد درست کز آن رویشان چاره بایست جست. به سوی فریدون فرستند کس به پوزش کجا چاره این بود و بس. بجستند از آن انجمن هر دوان یکی پاک دل مردی چیره زبان. بدان مردی با رای و با هوش و شرم بگفتند با لابه بسیار گرم. دری گنج خاور گشادند باز چو دیدند هول نشیب از فراز. ز گنج کهن تاج زر خواستند همه پشت پیلان بیاراستند. به گردونه ها برچی مشک و عبیر چی دیبا و دینار و خز و حریر. ابا پیل گردون کش و رنگ و بوی ز خاور به ایران نهادند روی. هر آن کس که بود بر دری شهریار یکایک فرستادشان یادگار. چو پردختشان شد دل از خواسته فرستاده آمد برآراسته. چو دادند نزد فریدون پیام نخست از جهاندار بردند نام. که جاوید بادا فریدونی گرد که فری کیی ایزد او را سپرد. سرش سبز باد و تنش ارجمند منیش برگذشته ز چرخی بلند. پیام گزارم ز هر دو رهی بدین برز درگاه شاهنشهی. بدان کاند و بدخواه بیدادگر پر از آبی دیده ز شرم پدر. پشیمان شده داغ دل پرگناه همه سوی پوزش بجویند راه. ازیرا کجا چشم آنشان نبود که گفتارشان کس تواند شنود. چه گفتند دانندگان خرد که هر کس که بد کرد کیفر برد. بماند به تیمار و دل پر ز درد چو ما مانده ایم ای شهی زاد مرد. نوشته چنین بودمان از بویش بر رسم بویش اندر آمد رویش. هژبر جهانسوز و نر اژدها ز دام قضا هم نیابد رها. و دیگر که فرمان ناپاک دیو ببرد این دل از راه کیهان خدیو. به ما بر چنین چیره شد رای اوی که مغز دو فرزانه شد جای اوی. همه چشم داریم از آن تاجور که بخشایش آرد به ما برمگر. اگرچه بزرگ است ما را گناه به بیدانشی برنهد پیشگاه. و دیگر بهانه سپهری بلند که گاه پناه است و گاه گزند. سیوم دیو کاندر جهان چون نوند میان بسته دارد ز بهر گزند. اگر پادشاه را سر از کین ما شود پاک روشن شود دین ما. منوچهر را با سپاه گران فرستاد به نزدیک خواهشگران. بدان تا چو بنده به پیشش به پای بباشیم جاوید و این است رای. مگر کان درخت که از کین بیروست به آب دو دیده توانیم شست. بپوییم تا آب و رنجش دهیم چو تازه شود تاج و گنجش دهیم.